راز این گردنبند جادویی با سنگ سبز زیبا چی بود که زندگی راننده نیسان رو زیر و رو کرد؟ کمک کردن به دیگران همیشه اثرات مثبت خودش رو داره، اما کمک کردن و نجات جنها چه تأثیراتی رو میتونه توی زندگی افراد بذاره؟ با هم میشنویم داستان ترسناک و مرموز راننده نیسانی که ناخواسته به اجنه کمک کرد. زمستان بود و هوا سرد، سرمای نمناک خاص شمال. علی بارش رو تحویل داده بود و با نیسان آبیش به سمت خونه میرفت. این نیسان تنها دارایی علی بود، دارایی که بیشتر شبیه بدهی بود. هر ماه پولی که از باربری بین شهری به دست می آورد یا خرج قطعه جدیدی برای خود نیسان می شد یا خرج زن و بچهش. همیشه لنگ اجاره خونه بود، اما با این حال هیچ وقت لب به شکایت باز نکرد. همیشه توی دل شکرگزار بود که خانواده سالمی داره و کاری برای گذران زندگی. اما اون روز فشار روی علی بیش از حد شد. وقتی ظهر به خونه رفت، همسرش نسرین پژمرده و ناراحت بود. دلیلش رو پرسید و نسرین با صدایی لرزان جواب داد: صاحب خونه بازم اومد دم در و گفت اگه اجاره های عقب افتاده رو ندین بیرونتون میکنم. اشک توی چشمای علی جمع شد. دلش لرزید، اما باز هم به آسمون نگاه کرد و گفت خدایا شکرت. بدنم سالمه، کار میکنم و اجاره رو در میارم. خسته بود، کل شب گذشته رو توی راه بود، اما مجبور بود بازم کار کنه. ناهارش رو خورد و رفت دنبال کار. یه بار برای جنوب بهش خورد. مسیری طولانی و خسته کننده، اما چاره چی بود؟ باید میرفت تا بتونه هزینه‌های زندگی رو تامین کنه. راه افتاد. تا غروب بدون توقف رانندگی کرد، اما دیگه خستگی امانش نمیداد. بنابراین بین راه پیش یه سوپرمارکت توقف کرد و 2-3 ساعتی خوابید. بعد بیدار شد. از سوپرمارکت یه کیک و چای گرفت و به جای شام خورد و راه افتاد به سمت جاده. شب بود و جاده خلوت و تاریک. تا نزدیکای صبح بدون توقف رانندگی کرد که دوباره خواب به سراغش اومد. پلکاش سنگین شدن و تصویر جاده توی چشماش تار می شد. تابلوها نشون می دادن که تا مقصد 3 ساعتی بیشتر نمونده، اما می دونست اگه نخوابه ممکنه جون خودش و دیگران رو به خطر بندازه. اطراف رو نگاه می کرد، شاید جای امنی مثل پمپ بنزین یا رستوران بین راهی پیدا کنه و اونجا توقف کنه، اما تا چشم کار میکرد بیابان بود. بنابراین وقتی اولین پارکینگ جاده رو دید، راهنما زد سمت راست و وارد پارکینگ شد. جاده خلوت و ترسناکی بود، اما رانندگی با حالت خواب‌آلودگی قطعاً ترسناکتر بود. بنابراین ماشین رو خاموش کرد که بخوابه. تا روشنی صبح 1 ساعتی بیشتر نمونده بود. هوای سرد از لای شیشه ها به داخل نیسان نفوذ می‌کرد، اما علی خسته تر از اون بود که سرما مانع خوابش بشه. چشماش رو بست و سریع خوابش برد. چند دقیقه بیشتر نگذشته بود که با سر و صدایی بلند از خواب پرید. انگار جنگ و دعوا بود. فکر کرد خواب دیده یا توهم زده، اما وقتی خوب گوش داد دوباره صدا رو شنید. ترسید. قلبش تون تون میزد. از پشت شیشه اطراف رو نگاه کرد و متوجه شد توی تاریکی یکم اون طرفتر چند نفر ریختن رو سر یه نفر و دارن حسابی کتکش میزنن. تصاویر سایه مانند و تار بود، اما مشخص بود که یک نفر داره بدجوری کتک میخوره. ترسید شاید راهزن باشن و بخوان به علی هم حمله کنن. میخواست ماشینشو روشن کنه و گاز بده و بره. دستش رفت روی سویچ که ناگهان صدای ناله‌ای توی گوشش پیچید. مکث کرد. با خودش فکر کرد، گفت
شاید اون مردی که کتک میخوره به کمکش نیاز داشته باشه. چطور میتونه بی توجه بذاره و بره؟ شاید این اتفاق هم روزی برای خودش بیفته. تصمیمش رو گرفت. چوب بزرگی که همیشه توی ماشین همراه داشت رو برداشت و با فریاد به سمت اونها رفت. داد زد ولش کنین. اون چند نفر که در حال کتک زدن بودن یک باره از حرکت ایستادن. علی نمیتونست چهره هاشون رو توی تاریکی ببینه، اما حس کرد جثه های لاغر و عجیبی داشتن. توی تاریکی چشماشون برق میزد. چند لحظه به علی نگاه کردن و بعد رفتن و توی تاریکی شب محو شدن. انگار که اصلاً نبودن. علی چند لحظه ایستاد. نفس میزد. وقتی مطمئن شد کسی نیست، به سمت کسی که روی زمین افتاده بود و ناله میکرد رفت. پسر جوانی بود با لباسهای پاره. صورتش خونالود بود و نفسهاش بریده. علی گفت بلند شو رفیق و دستش رو به سمت پسر جوان دراز کرد. گفت ماشینم نزدیکه، میبرمت بیمارستان. نگران نباش، خوب میشی، چیزی نیست. پسر جوان سرش رو به زور تکون داد. چشماش توی تاریکی به شکل غیر عادی میدرخشید. گفت نه بیمارستان نیاز نیست، فقط به خانوادم اطلاع بده. علی گفت چطور به خانوادت اطلاع بدم؟ پسر گفت یه آتیش روشن کن، خودشون میان. علی نیشخندی زد و گفت با آتیش که نمیشه رفیق، اینجا کسی نیست، باید بری بیمارستان. پسر جوان گفت اگه میخوای کمکم کنی لطفاً فقط یه آتیش روشن کن. صداش ملتمسانه بود، اما توی چشماش چیزی بود که علی رو میترسوند. یه برق خاصی توی چشماش بود. هرچند توی تاریکی خوب نمیدید. با خودش گفت نکنه اینا یه تله باشه، نکنه یه بلایی سرم بیارن. پسر جوان انگار که افکار علی رو خونده باشه گفت تو به من کمک کردی، منو نجات دادی، من چطور میتونم به تو آسیب بزنم؟ نترس، من فقط میخوام به خانوادم خبر بدی. این حرفا به جای اینکه علی رو آروم کنه بیشتر ترسید. از اینکه چطور این پسر فکرشو خونده بود. با این وجود با دستان لرزان چند شاخه خشک از اطراف جمع کرد و با کبریت آتش کوچکی روشن کرد. پسر جوان با زحمت یه شیشه کوچیک از جیبش درآورد. داخل شیشه مایع سیاه و غلیظی بود. گفت اینو بریز روی آتیش تا خانوادم بفهمن کجام. علی چشماش گرد شد. گفت این چیه پسر؟ پسر گفت نترس، من قسم میخورم که قصد آسیب زدن به تو رو ندارم، فقط میخوام خانوادم بتونن منو پیدا کنن. علی دستش میلرزید. هیچ چیز این پسر طبیعی به نظر نمی اومد. هر لحظه منتظر یه اتفاق بد بود. اما با این حال شیشه رو گرفت. در شیشه رو باز کرد و مایع داخلش رو روی آتیش ریخت. آتیش گر گرفت، اما به جای دود سفید دودی قرمز از آتیش بلند شد. بویی شبیه مس گداخته میداد. به آسمان رفت و بعد از چند ثانیه ناپدید شد. علی نگاهش به بالا بود. وقتی سرش رو پایین آورد شوکه شد و به عقب پرت شد. بی هیچ صدایی سایه یک پیرمرد قد بلند و قدیمی درست در مقابل علی ظاهر شده بود. از کجا اومده بود؟ علی نفهمید. پیرمرد لباسهای ساده و کهنه‌ای به تن داشت و چهرش پر از چین و چروک بود، اما چشماش برق عجیبی داشت. علی با چشمانی گرد شده و مضطرب به پیرمرد نگاه می‌کرد. توان نداشت از جاش بلند شه. بدنش از ترس بی‌حس شده بود. پیرمرد رفت به سمت پسر جوان. خم شد و دستی به سرش کشید. کمی با پسر صحبت کرد و سپس به سمت علی برگشت. نگاهش سرد و عمیق بود. به علی گفت ممنونم مرد جوان، تو جان پسرم رو نجات دادی. علی لکنت گرفته بود. گفت شما کی هستین؟ چطور اومدین اینجا؟ پیرمرد توجهی به سوال علی نکرد. سرش رو پایین انداخت و گردنبندی رو که توی گردنش بود باز کرد. گردنبندی ساده با سنگی سبز رنگ که در نور کم ماه
از درون می درخشید. اونو به سمت علی دراز کرد و گفت اینو بگیر. به خاطر کمکت به پسرم اینو به تو هدیه میدم. علی دستشو پس کشید و گفت نه ممنونم، من کاری نکردم. پیرمرد گفت اگه تو نبودی پسرم زیر دست دشمنان ما دووم نمی آورد. تو خودت رو به خطر انداختی و جان پسر من رو نجات دادی. این گردنبند یه هدیه ارزشمنده، البته نه از نظر مادی. هر وقت توی زندگی به مشکلی برخوردی چشماتو ببند و این سنگ رو لمس کن. ما به کمکت میاییم و بدون اینکه متوجه بشی مشکلت رو حل میکنیم. همچنان ترس وجود علی رو فرا گرفته بود. گفت تو کی هستی پیرمرد؟ پیرمرد لبخندی زد و گفت ما از قبیله جنها هستیم. علی ترسید و پاشو عقب کشید. پیرمرد ادامه داد ما با قبیله دیگری از جنها جنگ داریم. اونایی که پسر من رو میزدن از دشمنان ما بودن. تو پسر من رو نجات دادی. این بدهی ما به توست. میتونه زندگیت رو تغییر بده و پاداش خوشقلبی توه. علی با قلبی چنان کوبنده که فکر میکرد الان میترکه و با دستانی لرزان گردنبند رو گرفت. سنگ سبز رنگش به طرز عجیبی گرم بود. گردنبند رو گردنش انداخت. بلافاصله حس کرد موجی از آرامشی عمیق و گرم تمام وجودش رو فرا گرفت. تمام ترس‌ها و نگرانی‌هاش توی یه لحظه ناپدید شد. پیرمرد گفت ما در همه حال مراقب تو هستیم. علی با ترس و ناباوری از پیرمرد تشکر کرد و سوار وانتش شد. استارت زد و رفت. از توی آینه به پشت سر نگاه کرد. هیچ کس نبود. نه اثری از آتیش بود و نه پیرمرد و پسر جوان. به راهش ادامه داد. وقتی به شهر رسید صبح شده بود. کنار یک خیابان متوقف شد. لحظه‌ای به اتفاقات عجیب شب گذشته فکر کرد خواب بوده یا توهم بوده، اما چشمش خورد به گردنبندی که گردنش بود. اگه خواب بود پس این گردنبند از کجا اومده بود؟ گردنبند بسیار زیبایی بود. حرکت کرد، بار رو به مقصد رسوند. صاحب بار علاوه بر دستمزد خوب پاداش خیلی خوبی هم به علی داد و گفت بار رو به موقع رسوندی و از چهرت مشخص شب رو نخوابیدی. من به پاس قدردانی از وظیفه شناسی تو به تو پاداش هم میدم. پاداشی که داد به اندازه 1 ماه اجاره خونه بود. علی خیلی خوشحال بود. پیرمرد علی رو برای نهار دعوت کرد. پذیرایی خوبی ازش کرد. به علی گفت خسته‌ای، شب رو بمون و فردا حرکت کن. جا با غذای عالی به علی داد. علی شب رو اونجا موند و فردا صبح خیلی زود راهی شد. بار دیگه‌ای به مقصد شهر خودش بهش خورد. بار رو زد و راهی جاده شد. شب به مقصد رسید. بار رو تحویل داد و به خونه برگشت. فردا صبح میخواست بره سر کار که صدای زنگ در اومد. یکی از دوستای قدیمیش بود که سالها ازش خبری نداشت. اومد نشست و به علی پیشنهاد یه شراکت سودآور توی یه کارگاه تولیدی رو داد. پیشنهاد خیلی خوبی بود. علی قبول کرد و با فروش نیسانش سهم خودش رو پرداخت کرد. مدت کوتاهی گذشت. کارگاهشون رونق گرفت و اوضاع مالیش به سرعت بهبود پیدا کرد. خونه خرید. برای خانواده‌اش هر چی که نیاز داشتن خرید. انقدر توی رفاه و خوشبختی غرق شد که کم کم اون شب عجیب رو فراموش کرد. گردنبندی که همیشه گردنش بود رو به هوای اینکه دیگه نیازی بهش نداره باز کرد و توی کشو گذاشت. چند سالی گذشت. یک روز متوجه شدن آریا پسرش بیحال و مریض شده. فکر میکردن یک مریضی ساده است، اما هر چقدر که میگذشت بدتر میشد. دکترها بعد از آزمایش‌های فراوان تشخیص دادن آریا نوعی بیماری خونی داره که درمانی نداره. دنیا روی سر علی خراب شد. تمام ثروتش رو خرج درمان پسرش کرد. از بهترین پزشکان ایرانی گرفته تا کلینیک‌های خارج از کشور. اما جواب همه یکی بود.
متاسفیم، درمانی نداره و مدت زیادی زنده نخواهد بود. آریا داشت جلوی چشمای پدر و مادرش آب میشد. روز به روز لاغرتر و ضعیفتر میشد. علی مثل دیوونه ها شده بود. دیگه پول و ثروت به چشمش نمی اومد. فقط سلامتی پسرش رو میخواست. یه روز وقتی داشت توی خیابون راه میرفت، از شدت غم نمیدونست روی زمین یا توی آسمون. پاش به لبه پیاده رو گیر کرد و به زمین خورد. اینقدر ناتوان بود که حتی نمیتونست بلند شه. فقط روی زمین نشست و اشک میریخت. ناگهان دستی روی شونش احساس کرد. صدایی شنید که میگفت پاشو مرد، دنیا که به آخر نرسیده. به نظرش صدا آشنا اومد. سری سرش رو چرخوند و بلند کرد. پیرمردی با ریش بلند سفید به اون نگاه میکرد. صورتش آشنا بود. ناگهان جرقه‌ای توی ذهنش خورد. یاد اون شب افتاد. یاد پیرمردی که جن بود. یاد اون گردنبند. دیوانه‌وار از جا پرید و به سمت خونه دوید. به اتاق خوابش رفت و کشوها رو یکی پس از دیگری خالی کرد. گردنبند کجاست؟ فریاد میزد. نسرین با تعجب پرسید دنبال چی میگردی؟ علی گفت اون گردنبند که همیشه گردنم بود کجاست؟ نسرین به گریه افتاد و گفت چند وقت پیش آریا بردش توی اتاق خودش و باش بازی میکرد. تفلک پسرم. حالا دیگه نمیتونه بازی کنه. علی سری به سمت اتاق آریا دوید. با دیدن آریا که مثل یه تیکه گوشت روی تخت افتاده بود، چشماش پر از اشک شد و با همون حال کشوهای اتاق آریا رو میگشت و بالاخره پیداش کرد. گردنبند رو توی گردنش انداخت. چشماشو بست و با گریه سنگ اون رو لمس کرد و زیر لب زمزمه کرد پسرم داره از دستم میره. کمکم کن. زانو زد روی زمین و با حق گریه میکرد. نسرین هم با تعجب بالای سرش نشسته بود و گریه میکرد. کم کم حس کرد سنگ توی دستاش داره گرم میشه. ناگهان صدای ضعیفی شنید. بابا. علی سرشو بلند کرد. آریا چشماشو باز کرده بود و به پدرش نگاه میکرد. رنگ به صورتش برگشته بود. پسرک پرسید بابا چرا گریه میکنی؟ علی ناباورانه پسرش رو در آغوش کشید. بدنش گرم بود. گریه های علی از شوق و حیرت قطع نمی شد. نسرین با تعجب و با چشمانی پر از اشک نگاه می کرد. گفت علی چی شده؟ معجزه شده. انگار پسرمون خوب شده. و هر دو از شوق بی نهایت گریه می کردن. زنگ زدن و پزشک آریا برای ویزیت اومد. با تعجب گفت همه علائم بیماری آریا ناپدید شدن. آزمایش‌ها نشون دادن که بیماری آریا به طرز معجزه‌آسایی از بین رفته و هیچ آثاری از بیماری وجود نداره. علی خدا رو شکر کرد. یادش اومد وقت گرفتاری همیشه چشمش به آسمون و خدا بود. همیشه شکرگزاری میکرد. اما مدتی بود خوشی چنان سرگرمش کرده بود که شکرگزاری رو از یاد برده بود. دیگه هیچ وقت اون گردنبند رو از گردنش جدا نکرد و رازش رو توی سینه حبس میکرد تا وقتی زمان مرگش رسید. گردنبند رو به آریا داد و گفت هیچ وقت این گردنبند رو از خودت جدا نکن و یادت باشه همیشه و تا ابد برای هر چی که داری و نداری خدا رو شکر کن و این تنها وصیت من به توست. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لایکش کن. ویدیوی بعدی در مورد یکی از ترسناکترین مراسم اجنه است. کانال رو سابسکرایب کن تا این ویدیو و ویدیوهای بعدی رو از دست ندی.